سلام، من این سایلکس هستم و خیلی خوش اومدید به ویدیوی دیگه از کانال من. امیدوارم که حالتون خوب باشه. امروز اومدم با پارت 6 از آلندری 2 و امیدوارم که ازش خوشتون بیاد. ممنون میشم برای حمایت از من این ویدیو رو لایک کنید و چنلم سابسکرایب کنید و لطفا کانال رو به دوستانتون معرفی کنید. دیگه بیشتر از این طولش نمیدم، بریم سراغ بازی. اوکی، پارت پیش ما رسیدیم به اینجا، یعنی واقعا دهنم سرویس شد با اون شادو و هر کوفتی که بود. تونستیم از اون تونل لعنتی یه چیزی کرد دنبالم، نمیدونم چی بود، تاریکی بود چی بود، کرد دنبالم. رسیدم به اینجا صحنه جرمه، توی جنگلی بوده که نایتینگل رو کشتن و قلب اینجا بود. ما یه دونه ویژن داشتیم، یه چیزی دیدیم از ساگا، ولی این سری از طرف آلن دیدیمش، سری پیش از طرف خود ساگا دیده بودیمش. خلاصه اینکه یه برج دیدیم که خونش بود. میخوام ببینم الان بریم اون سمتی میرسیم به جایی که بعد آزاد بشه یا نه. اینا چیه؟ چون توی هدفاش نوشته بود که آلیس رو پیدا کن. آلیس کیه؟ نمیدونم. نه بابا. اوکی، ببین تنها چیزی که میخوام اینه که با شبح یا هر چیزی که هست تاریکی درگیر نشم. الان دوباره یکی فریک. اوکی، یه چیزی اینجاست. چرا بهشون میگم خاطره؟ حالا از این گردالیا. آها، wrath, the dead eyes of the victim staring at something you couldn't see, and yet making you aware of it. Something that's soaked into this place on a molecular level, overlapping with your meaningless existence. Regression to something you had managed to forget, marking you, taking you for a ride, making you crazier. چه خبره؟ خیلی دیگه حقیقتا داره موضوع گنگی میشه. مغزم داره میاد پایین. اوکی، وا کن اینجا رو. او که قراره برسم به اون ساختمون لعنتی زودتر. آلیس کیه؟ what؟ اوه what؟ جریان فلش اینوری بود. چرا؟ نمیری پایین نه؟ بعد برم تو شهر فکر میکنم، بعد اون ساختمونه. دهن سرویس، من دستم خورد افو زدم، ترسیدم بمیری الهی. این همون بری که ازش اومدم. چه این سگ در رو با میکنی؟ برو آزیان. کلکو پرم ریخ. اوکی، ببین حدسم اینه که الان باید برم توی what؟ میتونم الان برش دارم چون ستاشو میخوام. ببین چی میگم. 3 تا نشونه گذاشته که فکر کنم مقدار چی. اوه هولی شت، این ساختمون اینجا بود. Was I really this close to being home? Going up to our apartment? What? Would I be home? اینم بگیر. Or was this just an echo of the real thing? بریم سمت این ساختمون ببینم. این what؟ تلفن کجاست؟ وای سایه ها هنوز هستن. تلفن اینجاست، صداش در این گوشه میاد. آها این هاشش، دوباره اون یارو فکر کنم. بله جواب بده. اوکی. Who are you? Why are you helping me? Did you go deeper to the overlap? Are you talking about the murder site? Yeah, I did. That's fantastic, Alan.
We're closer to getting out. We're making progress. Well, we would be if you دارن would answer my تلاش damn میکنن برم questions. بیرون از اینجا. Last time we spoke, you were pretty worried about Alice. آلیس Did you ever check Parliament Tower? اگه میذاشتی میرفتم. میگه تا چک کردی اونجا رو؟ Of course she got out. That's why I'm here. That's the whole goddamn point. Be very careful, Alan. The dark presence is stealing from you. It وای already manifests as your double. Scratch will come. چی؟ Wait. Hello? داشت یه چیزی راجع به اون یارو میگفت. ببین اسمش اسکرچ یه همچین چیزی، یه لقبه. با ساگا اینا هم راجبش حرف زده بودیم. بعد برم دنبال آلیس. آلیس کیه؟ زنته؟ بریم توی برج کوفتی. وا کنین در رو. اوه وات؟ Writer. Maybe he was a victim. دارن راجع ما حرف میزنن. Using his words. فکر کنم ما Or maybe he was the monster behind it all. Either way, Alice Wake, his ex, she knew وای things. It was اکسمونه. there in her art for all to see. A cry for help. The darkness she'd witnessed. And that put her in danger. Was Alice here? In the story? وای اکسمون بوده. و اینکه اوکی یه آسانسور. بریم بزن اینو. چه اتفاقی براش افتاده؟ ببین ما انگار مظنون این پرونده فرقا بودیم و هستیم البته، و به خاطر ما وای دوست دختر سابقمونم توی دردسر افتاده. هانتینگ. Alice's photo equipment. Set to go off when the door opens. چرا اینا اینجا بودن؟ گذاشته بود انگار در باز میشه بزنه تو صورتم. بابا منم. اینجایی؟ Alice. This is a photo of Scratch. What? How did Alice get this? Is he stalking her? این شبیه خود من نیست؟ نمیدونم. گفت این عکس اون یارو اسکرچ کیه؟ اسمش اینطوری بود، لقبش میگن، ولی شبیه خود من بود که. کجایی؟ This is the door to my study, where I wrote my books. مگه اکست This نیست؟ symbol wasn't here before. چه خونه خوشگلی داره، ولی کجایی تو؟ اینجا هیچی نیست. یه چیزی اینجاست. این چیه؟ Alice's video camera. اوه No memory card inside. دوربینشه این. دوربین فیلم برداری؟ چیزی میخوای بذاری داخلش؟ فکر نمی کنم. کجایی تو؟ What؟ نگاری کاری گفته بکنم؟ نمیدونم. What؟ خونه که این دیگه چیه؟ پارت یک؟ Alice's memory card. این حافظه دوربینه؟ بیا بیرون. تو نه. صداش اومد. خودش کو؟ بزن اینو اینجا ببینم چه اتفاقی براش افتاده. این آلیسه. When I was younger, photography was everything to me. Okay. I moved to New York thinking I'd make it as an artist. And then I met Alan. در راجع به آشناش با من حرف میزنه، یعنی با آلن. We were both dedicated by our creative ambitions. The only difference was that Alan's work made money. اوه فقط کار ما پولساز He brought me بوده. work when he could. I took his promo shots, created covers for his books.
کاور کتابامون رو این درست کرده. I'm sure he forced his publisher into it. I was taking photos, just not my photos. منظور چیه؟ And that nod at me. Things got complicated sometimes, but that's life, right? چته؟ We loved each other. راضی نیست. Alan hit a block. I brought out a meaner side of him. One I didn't like. I set up a trip to see a doctor in Washington. I didn't tell him until we got there. رفته پیش دکتر تو واشنگتن. We argued. Things went wrong. And he was just gone. وای. Drowned, allegedly. holy shit. It's easy for people to think it was my fault. میگه بعد از اون قضیه ناپدید شد Too, sometimes. و مردم فکر کنن تقصیر من بوده. About اوکی 6 years ago, I started hearing noises in the night. ای وای میگه 6 سال پیش صدایی تو شب میشنیدم. Voices. یه صداهایی یه چیزی در حال تایپ. Haunting me. وای وای میگه برگشته بود داشت منو شکار میکرد. It was Alan. And yet, it was a monster. وای پس ما میتونیم یه هیولا باشیم. شایدم He always did have anger in him. شایدم اون یارو اسکرچ بود چون عکس شبیه من بود. I set up cameras around the apartment with motion sensors and flashes. اوکی Now, when the monster comes, I turn it into art. وای پس واسه این از اما عکس My nightmares گرفت. caught on film. And this is the focus of my new exhibition. To اوکی show people the world is so much darker than they ever knew. I'm calling this exhibit The Dark Place. dark place. Alice. Scratch was terrorizing her. What? Why? باورم نمیشه حدسم درست بود. این یارو اسکرچ خود منم یعنی خود آلنه. وای دوباره دارم میرم داخل. holy shit. چه اتفاقی افتاده؟ وای این یارو انگار 2 تا سایت داره. سایت تاریکی که این داستان رو نوشته و خود آلن بیک. To project myself through the dark place, to look for a way out. وای The story had brought me here, brought me nowhere. Loop me back. I was writing this story. And in the story, I now stepped into the writer's room. But there was no one here writing. این کی اینجاست؟ این کیه اینجاست؟ پس اون گوله‌ای که پس اون What؟ نفهمیدم چی شد. چه اتفاقی افتاد؟ What؟ بابا من گفتم بالاخره میریم بیرون ولی اوکی
دوباره دارم برمیگردم به همون جایی که با ساگا اینا بودم. درسته؟ چه خبره؟ آره ما برگشتیم. وای بالاخره از اون کابوس لعنتی برگشتم. لال دارم میشم. For the past 13 years, you've been trapped in a nightmare dimension called the Dark Place. پس 13 سال توی اون دارک پلیس بودیم. And can be reached from the bottom of Cauldron Lake, but it's not really under the lake. And after all this time, you've managed to get out. Yeah. But so has your evil doppelganger, Mr. Scratch, or is it the Dark Presence? Both. It's interchangeable. He's Scratch when he looks like me, but he can change into this other form. And Scratch, the Dark Presence, wants to rewrite the world in his own image. Which would be in your image, as he looks just like you. And turn the world into a fucking nightmare. During Deerfest. پس فقط شبیه همه اسکرچ؟ You got out of the Dark Place by writing a novel, the pages we've been finding. But your double edited it into a horror story that's now changing reality, taking over people, making them crazy, bringing the Dark Place to Bright Falls. Yes, fiction coming in contact with the Dark Place can change reality. The story is coming true, soaking into everything like darkness when night falls. پس تو گیان زدی اون نوشتن داستانت. This will be back in 2010. Yes, last time it didn't happen all at once. The story came true bit by bit as it unfolded. And that dark presence was still bound to the lake. What? I stopped it before it got the ending it wanted. Before it broke free. Based on that, there's still time. Which brings us to your magical light switch. The clicker. Magical doesn't quite cover it. Scratch wants it to bring about his ending. That can't happen. چه؟ If I can get the clicker, I can send him back to the dark place, make all this shit go away. فکر کنم دستگاه چاپشو میخواد که بتونه داستانو عوض کنه. Look, I know it's batshit crazy. My memory is full of holes, and I'm not sure how much I can trust. It's like a half-forgotten dream. وای چجوری ما قراره به این اعتماد کنیم؟ این دوتا هم که همش خیلی هماهنگ دارن قهوه‌شون رو میزنن. قشنگ سنگین و پرونده. Alan, we've seen our share of batshit crazy in the past 24 hours. Okay. What I want to know is, why am I? Why are we written into the story? چرا ما رو تو داستان نوشتی؟ I think I saw you. من فکر کنم تو رو دیدم. Or a vision of you in the dark place. همونی که پارت پیش دیدیم. I think you helped me reach out and escape somehow. آره استاوا کمکمون کرد. چجوری؟ With that in the story, Scratch would have edited it to get to you. To hurt you. وای اسکرچ میخواد اینو بگیره. You're all in danger. آسیب میخواد بزنه به هممون. نمیفهمم. یعنی یه کسی که شبیه توه ولی تو نیست. واقعا چی فکر کردی با خودت؟ من چی کارت باید بکنم؟ And there's so much of it. واقعا خیلی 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 دیوونه کننده است. ببینم میگه که درباره فرقه درخت چیزی شنیدی؟ Have you ever heard of the cult of the tree? Creepy bunch. In the habit of wearing deer masks, performing murder rituals. در واسهشون توضیح میده نشونه هاشونو. By darkness, possibly inspired by a horror معلومه که story written میدونه. by a certain author. Ring any bells? The cult. میدونی؟ آره. Yes, they have the clicker. What?
ببین من معنی کلیکر رو نمیدونم، ولی طبق چیزایی که یعنی دقیق نمیدونم، احساس میکنم طبق حرفایی که زدن اون چیزی که باهاش داستان رو مینوشته دست اوناست و این الان بهش نیاز داره که داستان رو عوض بکنه. میگه که اونا با اسکرچ کار میکنن. If the cult has the clicker, does that make them Scratch's followers? فکر میکنم. How are you so certain they even have the clicker? اگه اونا Working for Scratch. دستگاه تایپو دارن، It's all confused. یعنی افراد فرقه با اسکرچ کار میکنن. You need to be honest with me. Yeah, of course. Is he confused? Or is he hiding something? اگه هم بخواد میگه که داره اعتراف میکنه، چیزی هم اعتراف میکنه، نمیتونه گیج شده یا داره یه چیزی از همون پنهان میکنه. من حس میکنم این هنوز مغزش خوب سر جاش نیومده. بذار ببینم چی داریم اینجا. اوکی جناب ویک. حالا باید بگردیم اون دستگاه چاپ لعنتی رو پیدا کنیم. دستگاه چاپ، دستگاه تایپ. اوکی و تو میشه بدیش بهم؟ مرسی. اوکی برگردیم توی پرونده ها راجب فرقه. بکشیم ور ببینم. عقب بذار اینجا. آها خب دوباره ببریم تو پرونده ها. توی پرونده ها چیزی نیست. تو چی؟ اوکی فرقه و دستگاه تایپ. میگه ویک گفته که فرقه اون چیز کوفتی رو دارم، ولی از کجا میدونه؟ Wake is hiding pages. What? That's how he knows the cult has the clicker. داره چیزایی مخفی میکنه. اسکرچ. Wake has a double. Mr. Scratch. آره 2 تاست. Where is he now? ولی الان کجاست این یارو اسکرچ؟ The dark place in your place. Scratching out my body of work. Scratch is here. In Washington. تو واشنگتنه. He's hunting Wake. What? اسکرچ and ویک. وای. Scratch looks just like Wake. چون خودشه. من مطمئنم خودشه. میگه شبیشه. The dreamer, if your life is a dream. I swam to the shore, but the water is rising. Wake and Scratch are clearly connected. میگه به هم متصلن این دوتا. Or vice versa. میگه شاید اسکرچ تونسته از اون دارک پلیس بیاد بیرون چون ویک تونسته، ولی فکر نمی کنم. ای تو داری سو پنهان میکنی. ازگل. Mr. Wake, I know you have more pages of the manuscript on you. You don't understand how vital these pages are. They're the only way I can know what's coming. You're not the only one trying to solve this. This is our job. بذار کمکت کنیم. Here. Now, this is all I have. Be careful with them. چی هست؟ چی هست؟ Inside the trailer, at the outskirts of Watery, Saga had seen Wake's fabled clicker for the first time, in the hands of the cult of the tree. A cultist stared at her. She drew her weapon. What? اوکی ما الان یه دونه نامه دیگه از این پیدا کردیم. نامه چی بهش میگن؟ یه کاغذ هر چیزی. بذار ببینم چرا دیگه نمیری سمت اون کمد لعنتیت؟ بیا اینجا. What؟ اگه اینجا همون جایی نیست که من فکر کنم تمام مدت اومدن اینجا نشستن، ولی اینجا توی ذهنشه. بذار ببینم. آها اون لانچ باکسی که پیدا کردیم. اوکی بذارش اینجا، مهم نیست. بیا اینجا ببینم. بیا توی چیز فرقه که مربوط میشه به ویک. بذارش اینجا. The cult of the tree has the clicker Wake told me about. اوکی. They're a part of all this. چی کار باید بکنیم؟ اوکی. Standing inside the trailer at the outskirts of Watery,
Saga had seen Wake's fabled clicker for the first time in the hands of the cult of the tray. Her mind reeled from what the horror story was now claiming چرا به about تمام اینا هم انگار تو داستان نوشته شده. She didn't accept it. She stepped out of the trailer. She needed air, but she wasn't alone. A cultist stared at her from behind a deer mask. She drew her weapon, shouted, ran after him. یه تیکه از داستان رو گفت و مطمئنم قرار اتفاق بیفته. It's all on the page. The clicker, the cult. Okay, I'll head to Watery and find this trailer. Casey, you stay here and keep an eye on Mr. Wake. وای میخواد بره همون جایی که خب بس بیاد. بابا FBI investigation and I don't see a badge on that flannel. گندتون بزنن. ما الان میخوایم بریم سمت اون میشه گفت کامیون، جایی که این گفت، این ازگر گفت، ولی نمیذاره که ساگا نمیذاره ویک باش بیاد. چرا؟ وای من میتونم از اینجا برم. این چیه؟ ایونتوری. اینا هرچی هست اینا رو برگردون. من نمیدونم اینا چی هست اصلا، ولی به هر حال نمیخوام اینجا بمونه. هر چیز هست میخوام دستم باشه. اوکی هرچی بود اینجا رو گرفتم. یه لحظه برگرد ببینم. ازش میخواد سوال بپرسه درباره ورقه ها. اوکی. میگه که اونا رو توی دارک پلیس داره کردی، پس چجوری اینجان فکر کنم. میگه فرستادش حتی من کمک کنم، یا شاید اینجا اتفاق افتاده. گندس بزنن. بیا اینجا ببینم. یه چیزی گرفتم. بیا اینجا و بذارش اینجا. اوکی چیز دیگه ای نیست. آها چرا چیزی نیست که هست. آها این چیه؟ یه لحظه میشه. اوه یه دیوار خالی. اوکی این همون کاغذاست. همون کاغذایی که گرفتیم ازش. انگار به واقعیت تبدیل شده. اوه چقدر چیز میز داری. همه اینا رو دارم. بیا عقب ببینم. اوکی یه ذره بکش عقب من ببینم دارم چیکار میکنم. اوه چقدر چیز میز داری. اوکی بعدی. آها تو چی؟ یه نامه. اوکی خدا وکیل من که نفهمم چیکار میکنم. اگه تو میفهمی اوکیه. دارم فهم میذارم چیزایی که جمع کردیم و کنار هم که به این نتیجه برسیم. یعنی تهش به این نتیجه برسیم. اوکی فکر کنم یه قسمت داره راجع به اسکرچ مینویسید، یعنی جمع میکنه. یه جاییش هم راجع به ویک. نمیدونم چجوری اینا یه نفر نیستن. عجیبه. خیلی عجیبه. اوکی و آها خب و آخری تو دیگه چی؟ آخری نیست. او این همون تابلویی که ما روش قلب چیزو گذاشتیم، نایتینگل رو گذاشتیم. تو دیگه چی؟ هیچ چیزی نیست. توی فوشه هم خبری نیست. اوکی بیا بیرون. ببین قرار نیست با همون بیاد و این اصلا خوب نیست. خب طبق چیزی که من دیدم از اینجا ما میتونیم. No, that's not how this works. What? You're a civilian, and we don't do ride-alongs. And if Scratch is after you, then so is the cult. We don't know who we can trust here. Damn it, you are making a mistake. چرا نمیذارن این با من بیاد؟ خیلی لازمم میشه و عجیبه.
از یه نظر خوبه که با هم نمیاد، چون ممکنه این همون یارو اسکرچ باشه و به شدت واسم داستان شه. داشتم میگفتم از همون جایی که آلن رفت اینجا آب، میتونم برم توی دنیای دیگه و دنبال دستگاه چاپش، دستگاه تایپش بگردم، ولی واقعا نمیدونم تو این دنیای لعنتی قرار چه اتفاقی بیفته. پس احساس میکنم که تا همینجا برای این پارت کافی باشه. اوکی، این هم بود از پارت 6 این بازی. داستان بازی به شدت گنگ و خیلی خیلی جالب و چالش برانگیزه، یعنی هرچی پیش میریم داره بدتر میشه. نمیدونم چرا، اصولا باید بهتر بشه ولی واقعا داره بدتر میشه. تازه فهمیدیم که یه شخصی وجود داره به اسم اسکرچ و شبیه ویکه. حدس من اینه که خود ویکه، یعنی یه قسمتی ازشه که این داستان رو نوشته و خودش از اونجایی که یه ذره ماهی قرمز تشریف داره و هیچ یادش نمیاد، نمیدونه راجبش. نمیدونم، واقعا نمیدونم. تا چیزی که الان نامش فکر میکنم، امیدوارم که وقتی میرم دنبال اون دستگاه تایپ کوفتی زیاد بهم سخت نگذره و دهنمون سرویس نشه. به هر حال بیخیال همه اینا، فعلا نمیخوام به خودم استرس بدم. امیدوارم که از این ویدیو خوشتون اومده باشه. ممنون میشم که حتما برام نظرات و پیشنهاداتتون رو بنویسین و لایک و سابسکرایب هم یادتون نره. تا یه ویدیو دیگه، خدافظ.